سلام و عرض ادب دارم خدمت آقا امام زمان و خدمت همه شما عزیزان. خیلی خوشحالم که در یک ویدیوی دیگه در خدمتتونم. ممنون از این مهر و محبت و این کامنت های قشنگی که دارین و همیشه به من لطف داشتین و دارین. خیلی ازتون ممنونم. امیدوارم که بتونم قدردان این زحماتتون باشم، بالا اندک علمی که دارم در اختیارتون بتونم بذارم. ویدیوی امروز ما در مورد اینه که چجوری بدن خودمون رو، چجوری حاله بدن خودمون رو قوی کنیم و چجوری میتونیم یک حاله قوی داشته باشیم. زمانی که حاله قویه، به شدت فرد حال بهتری داره، اعتماد به نفس بهتری داره و به راحتی میتونه مسائل زندگیشو هندل کنه، کنترل بهتری داره روی زندگیش و اصولاً مجموع اینا باعث میشه که شخص حال خوبی داشته باشه. انرژی منفی کلاً باعث این میشه که شخص در زندگی احساس خفگی، احساس حال بد، احساس غرق شدن بکنه. حاله بدن انسان از انرژی الکترومغناطیسی دور بدن انسان به شکل یک صدف تخم مرغ مانند از تشعشعات و از انرژی های رنگارنگ، درخشان و حالا بعضا نورانی یا تاریکی که شخص از طریق چاکراهاش ساطع میکنه، از طریق اعمالش، از طریق افکارش، حتی یه فکری که طرف میکنه، حتی یک عملی که انجام میده، یک عصبانیت، یک خشم، یک حتی با صدای بلند با خانواده حرف زدن، یک فکر بد، همه اینها باعث میشه که حاله انسان اون تغییرات رو نسبت به اون اعمال داشته باشن. حاله بدن وظیفه محافظت و مراقبت از بدن رو داره و مثل یک سپر محافظتی براتون عمل میکنه و هر چقدر ما معنویتمون بالاتر باشه، هر چقدر هر چیزی که ما بهش میگیم انرژی های مثبت و هر چیزی که بهش میگیم انرژی های منفی، مستقیما اینا روی حاله انسان تأثیر داره و هر چقدر شخص حاله قوی تری داشته باشه، اون میدان انرژی منفی، اون انرژی های منفی که از سمت محیط، از سمت اطراف دور و برمون به ما میرسه، ضرر کمتری به ما میرسونه یا حتی اصلا هیچ ضرری نمیرسونه. یا حتی اگه کسی دعا طلسمی هم برای ما زده باشه، شخص انقدر حاله بدنش قویه، انقدر حاله بدنش فقط مثبت ها رو جذب میکنه که اصلا عملا پاسخی به اون دعا و طلسم و اون انرژی منفی که از سمت یه شخصی بهش رسیده اصلا عملا هیچ جوابی نمیده و اصلا اون دعا طلسم روی شخص اثر نمیکنه. حالا توضیحات خلاصه ای رو در مورد حاله بدن دادم. یک سری موضوعات، یک سری ترفندایی میخوام بگم که خودتون از طریق ذهنی و از طریق منتالی بتونید حاله بدنتون رو تقویت کنید و کلا چه چیزایی باعث میشه که حاله بدن تقویت بشه. من یه سری مواردش رو توی این ویدیو میگم و یک سری موارد رو سعی میکنم یه پارت بعدی بسازم و توی اون ویدیو در اختیارتون این اطلاعات رو بذارم. چگونه قبل از رفتن به مکانهای سنگین یا رفتن به مهمونی یا تایمی که مهمون قراره برای ما بیاد، میتونیم در برابر امواج منفی، فرکانس های منفی و انرژی های منفی از خودمون محافظت کنیم. من چند تا مورد رو الان خدمتتون عرض میکنم. خیلی موارد کارآمد و کاربردیه و من خودم هم خیلی از اون استفاده میکنم. تایمی که میخوام برم مهمونی، تایمی که مهمون قراره برام بیاد، یا اینکه یه کسی رو قراره ببینم، یه قراری دارید، یه قرار کاری دارید، یه قرار دوستانه‌ای دارید، راحت میتونید از این روش ها استفاده کنید و اگر شخص مقابل یا اون فضایی که میرید انرژی های منفی دارن و شما مستقیم خودشون دارید کارهای متافیزیکی، تمرینات انجام میدید یا حتی اصلا تمرینات انجام نمیدید در حالت عادی، بتونید اون بار، اون انرژی و اون جذب منفی رو کمتر و به صفر برسونید. در غیر این صورت اگر حاله شما ضعیف باشه، اگر حاله آسیبی دیده باشه، همیشه احساس منفی دارید، همیشه احساس خشم، افسردگی، اضطراب، استرس، بیحالی، مثلا
حالی دارید که همیشه از یه چیز انگار رنج دارید، از یه چیز دارید رنج میبرید و جمعی اینا باعث میشه که خدای نکرده باعث یک سری بیماری هایی چه جسمی و چه روحی درون شخص اتفاق بیفته و دوچارش بشه و فرکانس و ارتعاش بدن شما خیلی پایین بیاد اگر حال ضعیف باشه و در مسائل مالی، مسائل عاطفی، مسائل احساسی، پیشرفت توی کار و موفقیت‌های خودتون متاسفانه اگر این موارد رعایت نشن و حاله بدن ضعیف باشه دچار مشکلات زیادی میشید و طبیعتا اگر حال ضعیف باشه منفی ها و ضعیف ها رو جذب خواهید کرد، چه انرژی و چه در سطح بالاترش انسان های منفی. به این معنی که اگر شما یک انسانی باشید که حاله بدن قوی دارید، حالتون قویه، یک سری مباحث رو رعایت میکنید، به مرور شاید براتون پیش اومده باشه، به مرور توی این مسیر وقتی که قدم برمیدارید و کارها رو انجام میدید خیلی از آدم‌های منفی زندگیتون اصلا یه جوری خارج میشن از روال و از مسیر زندگیتون که اصلا برمیگردید میگید ای فلانی مثلا 6 ماه پیش، یه سال پیش ما چقدر با این رفت و آمد داشتیم، یا چی شد اصلا ما دیگه اصلا ارتباطی با طرف نداریم. خب این دلیلش اختلاف فرکانسه. دلیلش اینه که شما پای توی مسیری گذاشتید که اهمیت داره پیشرفتتون برای خودتون، رزقتون، حتی همونجور که گفتیم رزق فقط رزق پول نیست، رزق خیلی چیزا، موفقیت، رزق اصلا داشتن یه خواب راحته، داشتن یک نفس عمیق خوشاینده، داشتن یه سری مسائلی که ما اصلا انقدر برامون شاید عادی شده اصلا هیچ نگاهی بهش نداریم و اگر حاله بدن قوی باشه خیلی میتونیم حس بهتری به زندگی داشته باشیم و هر چیزی که رزق نامیده میشه مخصوصا ارتباط با مباحث الهی و مباحث ائمه علیهم السلام خیلی به راحتی و خیلی روونتر میتونید ارتباط برقرار کنید و حالا یه نماز خوندن، یه زیارت عاشورا خوندن، یه رقعه شهری گوش دادن یا هر چیز دیگه انقدر که برای یک سری سخت است برای شما سخت نباشه. چرا؟ چون انرژی خارهای بدن، انرژی خارها فرکانس پایینی دارن، فرکانس منفی دارن و شخصی که حاله قوی داره عملا اونقدی تک و توک شاید انرژی خار روی حالش باشه، تک و توک شاید یک سری موجودات، یه سری اتصالات ریزی اگر بتونن، تازه حالا چی بشه که طرف چه راهی رو فکر کنه داره درست میره ولی در حالی که داره غلط میره که حالا اون انرژی خار یا اون موجود بتونه اتصالی بزنه. ولی اگه طرف معنویت رو داشته باشه و اون هر چیزی که بهش میگیم چیزهای خیر، چیزهای مثبت، همون اتصال منفی هم به مرور ازش به راحتی کنده خواهد شد. خب من توضیحات رو کامل سعی کردم که بگم خدمتتون. الان میخوایم از طریق یک تکنیک تجسمی، یک تکنیک درون ذهن خودتون سعی کنیم که حاله رو پاک کنیم و بهش قدرت ببخشیم. برای ایجاد سپر محافظتی دور حاله بدن یه موردی که خیلی مهمه، خیلی واقعا مهمه، شاید یه چیز پیش پا افتاده ایه، اینقدر پیش پا افتاده است یک سری دوستان عنایتی ندارن بهش. دوش نمکه. زمانی که شما دوش نمک میگیرید از نظر فیزیکی حتی این احساس شادابی و تراوت رو به بدن میده و شخص اعتماد به نفس بیشتری داره. خب اعتماد به نفس جزو اون اعمال و افعالیه که فرکانس مثبتیه و اگه شما دوش نمک بگیرید باعث میشه که اعتماد به نفس بگیرید، همون نظافت بدن، همون مسائل مربوط به غسل باعث میشه که حاله خودشو بازسازی کنه و نظر متافیزیکی هم شخصی که دوش نمک میگیره مثلا حتی اگه هفته 2 بار 3 بار 4 بار حمام میرید سعی کنید هر سری دوش نمک بگیرید، خیلی کمکتون میکنه و انرژی منفی بدن رو پاکسازی میکنه و شخصی که دوش نمک رو بهش عادت میکنه هر سری که شما دوش نمک انجام میدین حاله بدن شما تا 2 روز الی 3 روز هیچ انرژی منفی نمیتونه بهش نزدیک بشه.
حالا مگه اینکه شخص یک سری کارهایی رو انجام بده دیگه، اون کارهایی که خودتون میدونید، کارهایی که به قول معروف حالا ما در اسلام به اسم گناه میشناسیم، حالا کلا کارهایی که انرژی منفی رو به زندگی خودتون یا زندگی بقیه وارد میکنه، اونا دیگه نه. اونا خب دوش نمک قاعدتا چون مستقیم تو داری با انرژی خودتون کار رو انجام میدی، قطعا درگیر اون خواهی شد. ولی موارد غیر این رو، یعنی شخص زندگیش رو رعایت میکنه، مسیر رو داره درست میره و دوش نمک هم میگیره، یه مسیر با سرعت تر رو داره طی میکنه، انگار تلاشش جواب مضاعف میده با دوش نمک. مورد دوم که خیلی کمک میکنه سپر محافظتی دور بدن شکل بگیره، همون مبحث عطر زدنه یا همون عطر زدن. خیلی کمک میکنه که ما از ائمه علیهم السلام هم خیلی روایات داریم، خیلی به مسئله خوشبو بودن بدن و اون مسائل مربوط به استحمام خیلی عنایت میکردن. مسئله عطر، همون غسل و دوش نمک خیلی کمک میکنه که حاله بدن قوی بشن و چه ناخودآگاه و چه خودآگاه این حاله انرژیکی رنگارنگ مربوط به چاکراها دور بدن شکل بگیره و قوی تر باشه. مورد بعدی و مورد اصلی که میخواستم تو این ویدیو آموزشش رو بگم، همون سپر مغناطیسیه، همون روشیه که حالای بدن رو فرا میخونی برای محافظت و به مرور این حاله دور بدنت برای همیشه موندگار میشه. روشش به این صورته که چشمای خودتون میبندین، 3 تا 5 مرتبه تنفس شکمی انجام میدید. این تنفسی که من الان دارم انجام میدم تنفس معمولیه، ببینید این از سینه است، این به درد این مسیر، به درد این روش نمیخوره. تنفس شکمی، چشم بسته است، 3 تا 5 مرتبه نفس رو از مینی میدید داخل و از شکم ورود میدید. یه مکسی میکنید، این میشه تنفس شکمی، یعنی نفس درون شکم و درون چاکرای خورشیدی نگه داشته میشه و بعد از 3 ثانیه 4 ثانیه بیرون داده میشه. 3 تا 5 تنفس انجام میدین و تصور میکنید با چشم بسته دور تا دور بدنتون رو 7 رنگ 7 چاکراهتون فرا گرفته به صورت یک سپر. و اینی که میگم رو با چشم بسته بگید، چشمتون رو میبندید، تنفس رو انجام دادید، با خودتون میگید فرا میخوانم هر 7 کالبد انرژیکی و معنوی خودم رو و حاله های، در همین حین حس میکنید که دارید حاله ها نزدیک میشه. فرا میخوانم هر 7 کالبد معنوی و انرژیکی خودم رو و حاله های انرژی نورانی را دور تا دور بدنم و تصور میکنید که بدنتون به شکل یک صدف تخم مرغ مانندی از رنگ‌های چاکرا داره ازش محافظت میشه و یه حاله‌ای به شما اضافه شده. با همون چشم بسته در همون حالتی که هستید، اگر چارقل و آیت الکرسی بخونید عالیه و بتونید صلوات هم بفرستین و شکرگزاری کنید و از خدا طلبه الحمدلله و استغفر الله هم بگید، تو همون حالی که اون حصار رو دور خودتون تصور کردید خیلی قوی تر میشه و تثبیت تر میشه این حاله دوروبر بدنتون. و این روش رو روزی مثلا 2 بار میتونید انجام بدید، 1 بار صبح انجام بدید و 1 بار شب انجام بدید قبل از خوابتون. خیلی روش قویه، بعد از یه مدت، بعد از 1 هفته 2 هفته تغییرات رو خودتون احساس میکنید و زمانی که میخواد چشماتون رو باز کنید 7 نفس عمیق بکشید و به آرامی چشمتون رو باز کنید. حالا این دیگه فرق نداره شکمی باشه یا تنفس معمولی. حالا به خاطر این شرایط اینترنت و این مسائلی که هست، من خیلی اجمالاً و خیلی اختصاراً این روش رو یاد دادم، ولی خیلی میتونید از این روش استفاده کنید و جواب مثبت بگیرین. و یک سری نکات دیگه هم هست، حالا من تو ویدیوهای بعدی سعی میکنم بگم، ولی مثلا این که خوب غذا بخورید و زمانی که دارید غذا میخورید، یعنی منظورم از خوب غذا خوردن یعنی نه اینکه یه سری دوستان نمیخورن که سیر بشن، میخورن که تموم بشه. و سعی کنید زمانی که حالا ما توی احادیث اهل بیت علیهم السلام هم داریم، سعی کنید قبل از اینکه سیر بشید از پای سفره بلند بشید. البته کمک کنید به پدر و مادر، حالا عزیزانی که فرزند هستن کمک کنن که سفره جمع بشه و حالا نظافت انجام بشه.
ولی سعی کنید زودتر از پای سفره بلند بشید و خیلی بهتره، کالبد سبکتر میشه. زمانی که شما شام سبکتر بخورید راحتتر میتونید برون فکنی انجام بدید. کالبد سبکتره. یک سری غذاها باعث میشن که شخص اصلا نتونه خوب برون فکنی کنه، یا برون فکنیش یک سری مباحثی رو ببینید که مستقیما به اون غذایی که خورده حتی مربوطه. تمرین تنفس در روز داشته باشید. همین تمرین تنفس شکمی رو مثلا روزی 20 بار میتونید انجام بدید. توی یک مرحله، توی 2 مرحله میتونید انجام بدید. خیلی هم به اعتماد به نفس، هم به رنگ حاله کمک میکنه. و هرز انداختن، هرز خیلی کمک میکنه. یه زمانی آیات سکینه گوش دادن، یک زمانی مثلا رقیه شعری ها رو گوش دادن، رقیه شعری های استاد رو گوش بدین. خیلی کمک میکنه که حال بهتر و انرژی فولتری داشته باشین. و هر آن چیزی که مربوط میشه به معنویات، اون که دیگه خود انرژی فول و انرژی الهیه. ممنونم که ویدیو رو دیدین. این روش خیلی روش کارآمد و به درد بخوریه و به راحتی میتونید از همین طریق، من خودم خیلی در روز این کار رو انجام میدم. یا مثلا دور ببین، یکی از، حالا گفتن داره دیگه، چیز بدی نیست، یکی از روش هایی که جادوگران قدیمی، حتی اونایی که جادوگر بودن، حتی جادوگر سیاه بودن، ازش استفاده میکردن، چشمان خودشون رو میبستن، مثلا به مدت 1 دقیقه تا 2 دقیقه دور خودشون یک حاله طلایی رو تصور میکردن. اصلا طرف شاید کافرش تا داره کارهای جادوهای بد انجام میده، ولی حتی اون این آگاهی رو داشته که این حاله رو دور بدنش به صورت تجسمی تصور کنه و خیلی کمک میکنه که از انرژی‌های منفی در امان بمانید. من خودم این کار رو زیاد انجام میدم. هر نیم ساعت، هر 1 ساعت تا یادم میفته چشام میبندم، یه دقیقه 30 ثانیه و یه حاله طلایی دور خودم تصور میکنم. این توی خوابهاتون و توی برون فکنیاتون خیلی بهتون کمک میکنه. باعث میشه قوی تر بشین، باعث میشه متوجه بشی اون لحظه خوابی و این یک رویاه و برون فکنی کردی. موجود روبرود اصلش چیه؟ شاید یه موجود داره خودشو نورانی به تو نشون میده، شاید یکی داره خودشو شبیه یک انسانی نشون میده، شبیه یک عزیزی نشون میده. ولی زمانی که تو در بیداری، اون حالت انسانی، دنیای انسانیت، انرژیات خوبن و آگاهی و حاله بدن وضعیت مطلوبی داره، توی خواب هم این قضیه براش صدق میکنه برای شخص و راحت‌تر میتونید تشخیص بدید اتفاقات تو خوابتون و خوابهاتون بهتر یادتون میمونه. و کلا حاله بدن خیلی اهمیت داره برای عزیزانی که چه توی این مسیر هستن و چه عزیزانی که حالا علاقه دارن، یا هر عزیزی که منت گذاشت و تا اینجای ویدیو رو نگاه کرد و به صدای بد و چهره بد من عنایت کرد و لطف کرد. خیلی ممنونم. خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. انشالله در پناه آقا امام زمان باشید. انشالله که روزگار بر وفق مرادتون باشه و هیچ مشکلی انشالله نداشته باشید و به مرور سعی کنیم خودمون رو به جایگاه و به درجه‌ای برسونیم که از یاران نزدیک و مخلص آقا باشیم. خیلی ممنونم که ویدیو رو دیدین. روزگار بهتون خوش، انشالله پر رزق و پر روزی باشید. یا علی مدد.